سلام همراهان مجموعه استریک آکادمی. من هانی عضوی از این مجموعه هستم و توی این ویدیو قصد دارم ثبت نام و نحوه کار با پلتفرم تریدینگ ویو رو بهتون آموزش بدم. برای اینکه بتونیم از ابزارها و امکانات تریدینگ ویو بهتر استفاده کنیم، لازمه که در اون ثبت نام کنیم. استفاده از سایت رایگانه، اما اکانت رایگان اون یه سری محدودیت‌ها داره که البته نیازهای اولیه ما رو رفع میکنه. ثبت نام در سایت تریدینگ ویو خیلی راحته و با انجام 4 مرحله ساده میشه حسابتون رو فعال کنین. در بالای صفحه سمت راست روی گزینه Get Started کلیک می‌کنیم. توی این صفحه ما اکانت‌های مختلف تریدینگ ویو به همراه مشخصات اون رو میتونیم ببینیم. میتونیم تعرفه حساب‌ها رو به صورت ماهانه و سالیانه مشاهده کنیم. یکم که بیایم پایین‌تر می‌بینیم که این حساب‌ها در بخش‌های مختلف با هم مقایسه شدن و میتونیم محدودیت‌های هر اکانت رو بررسی کنیم. برای ایجاد اکانت رایگان و یا بیسیک در تریدینگ ویو در این صفحه گزینه ترای فری بیسیک رو انتخاب می‌کنیم. میتونید با استفاده از اکانت‌های گوگل، فیسبوک، توییتر، یاهو و غیره در این سایت ثبت نام کنید. ما توی این ویدیو ثبت نام از طریق ایمیل رو بهتون آموزش میدیم. برای این منظور روی گزینه ایمیل کلیک میکنیم. در اینجا اول یک نام برای حسابمون تعریف میکنیم. بعدش ایمیلمون رو وارد میکنیم و در قسمت پسورد یک کلمه عبور تعیین میکنیم. تیک ها رو فعال و گزینه کرییت ان اکانت رو انتخاب میکنیم. در این مرحله یک ایمیل برامون ارسال میشه که از طریق اون ایمیل میتونیم اکانتمون رو فعال کنیم. باید روی ریسنت اکتیو لینک بزنیم و بعدش گزینه اوکی رو انتخاب کنیم. خب وارد ایمیلمون میشیم و ایمیلی که از جانب تریدینگ ویو ارسال شده رو باز میکنیم. برای تایید حساب روی گزینه اکتیو اکانت کلیک میکنیم. توی این صفحه نام و نام خانوادگی رو وارد و بعد از اون گزینه کانتینیو رو انتخاب میکنیم. خب دیدین که با انجام 4 مرحله ساده تونستیم توی این وبسایت ثبت نام کنیم. این صفحه اصلی اکانت شما در سایت تریدینگ ویوه. همونطور که مشاهده می‌کنید در این بخش می‌تونیم اطلاعات اکانت خودمون رو در صورت نیاز تغییر بدیم. اکانت رایگان تریدینگ ویو همونطور که در ویدیو معرفی گفتیم یه سری محدودیت‌ها داره. مثلا بیشتر از 3 تا اندیکاتور در هر نمودار نمیتونیم داشته باشیم. تایم فرم‌های کمتر از 1 دقیقه و بیشتر از 1 ماه نداریم. و یا امکان فعال کردن آلارم وجود نداره. چون ما قصد داریم کار با این پلتفرم رو بهتون آموزش بدیم، گزینه چارت رو که در بالای صفحه قرار داره انتخاب می‌کنیم. با کلیک روی گزینه چارت وارد این صفحه میشیم. در وسط صفحه یک نمودار می‌بینیم که حرکت و تغییرات قیمتی ارز رو نشون میده. در سمت راست صفحه یک نوار عمودی وجود داره. این قسمت مربوط به عناصر اجتماعی اخبار و تریدینگ ویوه. با استفاده از این بخش میتونیم به یک تقویم شخصی دسترسی داشته باشیم، ایده ها و اخبار رو ببینیم، چت کنیم، آلارم فعال کنیم و غیره. در واقع اگه نیاز پیدا کردن هر داده لیست و یا اطلاعاتی داشته باشیم، میتونیم از این نوار استفاده کنیم. در بالای صفحه یه نوار افقی مشاهده میکنیم. با استفاده از اولین گزینه میتونیم ارزی که قصد داریم رو تحلیل کنیم انتخاب کنیم. انواع سهام ها، فیوچرز، فارکس، کریپتوکارنسی و غیره وجود داره. همچنین میشه ارز مد نظرمون رو از بخش سرچ جستجو و انتخاب کنیم. به طور مثال ما توی این ویدیو ارز اتریوم رو انتخاب میکنیم. در پایین صفحه گزینه لاگ و آتو رو میبینیم. برای تحلیل جفت ارزها باید گزینه آتو و در صورتی که بخوایم سهام‌های آمریکا، فلزات، ارزهای دیجیتال و غیره رو بررسی کنیم لاگ رو انتخاب میکنیم. خب در قسمت بعدی میشه نمودار یک ارز رو در تایم فرم‌های مختلف بررسی کرد. امکان بررسی چارت در بازه زمانی 1 دقیقه تا 1 ماه برای ما وجود داره. کامپیر مربوط به مقایسه دو تا ارزه. در تریدینگ ویو این امکان وجود داره که ما همزمان نمودار چند ارز رو بررسی کنیم. ما توی این ویدیو ارز سولانا رو انتخاب می‌کنیم تا روندش رو نسبت به اتریوم ببینیم. خب این هم نمودار خطی سولانا است که میتونیم با اتریوم مقایسه کنیم. قسمت بعد این امکان رو به ما میده که اندیکاتورهای مختلف رو به چارتمون اضافه کنیم. در سمت راست همین بخش با کلیک روی گزینه دوربین میشه از صفحه عکس گرفت. برای این کار کافیه گزینه سیو چارت ایمیج رو انتخاب کنیم. بخش بعدی مربوط به بزرگنمایی صفحه چارتمونه. برای برگردوندن به حالت قبل کافیه روی این بخش کلیک کنیم. برای ورود به تنظیمات چارت باید روی نماد چرخ‌دنده بزنیم. سیمبل این قسمت مربوط به تنظیمات ظاهری نمودار هاست. میتونیم رنگ هر قسمت از کندل رو به دلخواه خودمون تغییر بدیم. استاتوس لاین با استفاده از این قسمت میشه اطلاعاتی که در بالای صفحه سمت چپ قرار داره رو تغییر داد. مثلا اگر تیک شوبای رو غیر فعال کنیم، دکمه خرید و فروش در بالای صفحه حذف میشه. کادر قرمز رنگ کمترین قیمت درخواستی و کادر آبی رنگ بیشترین پیشنهاد رو نشون میده. اسکیپز این قسمت مربوط به تنظیمات سمت راست نموداره. مثلا ما انتخاب سیمپل نیم لیبل، اسم ارز و نماد اون در سمت راست نمودار مشخص میشه. اپیرنس
با کلیک روی این گزینه میشه خطوط شبکه، رنگ پس زمینه، محورها و ویژگی‌های مختلف ابزارها رو تغییر داد. تریدینگ: با انتخاب این بخش میتونیم در صورت ورود به حساب بروکر عناصر بستری رو شخصی سازی کنیم. ایونتس: این قسمت گزینه‌هایی رو برای نمایش سود سهام، تقسیم و سایر رویدادها در قسمت نمودار به ما نشون میده. در سمت چپ صفحه ما نوار ابزار تریدینگ ویو رو میبینیم. این نوار همه ابزارهای نمودارسازی و ترسیم رو که مستقیم در ناحیه نمودار قابل استفاده است شامل میشه. ما میتونیم ابزارهای مختلف رو به نوار ابزار مورد علاقمون اضافه کنیم. برای این کار کافیه روی ستاره که در سمت راست هر ابزار قرار داره کلیک کنیم. با فعال شدن اون میبینیم که ابزار مد نظرمون به لیست ما اضافه شد. در پایین صفحه یه نوار افقی وجود داره. با استفاده از این قسمت میشه بازار مد نظرمون رو انتخاب کنیم، یادداشت بذاریم، استراتژی های خودمون رو محک بزنیم و کارگزاری مد نظرمون رو انتخاب کنیم. خب با کلیک راست روی صفحه یه منو مشاهده میکنیم. با انتخاب ریست چارت میتونیم چارتمون رو ریست کنیم. در بخش پیس میتونیم یک متن رو به نمودار اضافه کنیم. اد آلارم به ما این امکان رو میده که یک آلارم فعال کنیم. ترید در خصوص معامله ارز مد نظرمونه. از قسمت اد اتریوم تو واچ لیست میتونیم ارز اتریوم رو به واچ لیستمون اضافه کنیم. با کلیک روی اد تکست نوت میتونیم یک یادداشت در مورد ارز اتریوم بنویسیم. با کلیک روی گزینه بعدی میتونیم خط عمودی که در محور زمان هست رو قفل کنیم. لاین مربوط به خطوط چارتمونه. اگر روی گزینه کالر تم انتخاب کنیم میتونیم تم صفحه چارتمون رو تغییر بدیم. با انتخاب دو تا گزینه بعدی میتونیم تمام خطوط و اندیکاتورهایی که در چارتمون اضافه کردیم رو حذف کنیم. قسمت آخر تنظیمات چارتمونه که کمی قبل‌تر به طور کاملی مورد رو بررسی کردیم. خب امیدوارم که تماشای این ویدیو براتون مفید بوده باشه و ازش استفاده کرده باشین. اگه سوالی در خصوص این ویدیو داشتین حتما ما در میون بذارین تا در اسرع وقت به پرسشات شما پاسخ بدیم. همچنین میتونین جهت حمایت و دسترسی به بیش از 10 ویدیو آموزشی در خصوص ارزهای دیجیتال کانال یوتیوب آستریک آکادمی رو دنبال کنید. ممنون از اینکه همراهمون بودید.